در پی حمله گرگ در یک دهه ناحیه شوغنان کودکی تقریباً 9 ساله فوتیده است. بنا به اطلاع مقامات، حادثه روز 9 فوریه در دهه شازود جماعتی ونقلعه رخ داده است. گرگ گرسنه در راه به مکتب به یک خواننده صنف 3 هجوم کرده است. جزئیات بیشتری حادثه معلوم نیست. سامانه پامیر اینسایت که حادثه‌های ولایت مختلف کوهستان بدخشان را بازتاب می‌دهد، روز 11 فوریه نوشت که در پی حمله گرگ به خواننده رئیس ولایت به راهبران ناحیه‌هاش دستور داده است که در منطقه‌های کوهی مکتب بچه‌ها با راهنمایی کلانسالان به مکتب برده شوند. همچنین تاکید شده است که در صورت مشاهده گرگان در نزدیکی خانه‌های خود فوراً به میلیسا خبر دهند. در فصل سرما خطر حمله گرگ و جانوران دیگری وحشی به ساکنان در بدخشان زیاد می شود. در گذشته نیز در این منطقه در پی حمله حیوانات وحشی مرگ و میر ساکنان ثبت شده است. به نوشته پامیر اینسایت، سالهای اخیر شمار گرگان در ولایت بدخشان زیاد شده است. در زمستان درنده ها از گرسنگی مجبور می شوند به محله های اهالی نشین وارد شوند.